ای آرزوی ما و خیال شهاب ها، تنها ترین تجسم زیبای قاب ها. ای ابر پر کرامت بارانیم ببار بر این کویر خشک به جان سراب ها. ما را نگاه کن، نظری زیر و رو شویم، شاید که بگذریم همه زین حجاب ها. حک گشته است روی تمامی نخل ها، ای مشکتاب روی تمامی آب ها. ای یک تن سپاه خیام امیر عشق، ای جان پناه زینب و جان رباب ها. با تو کسی به کوچه غم ها گذر نکرد، بیا تو کسی به قامت زینب نظر. گریت میخوام زود از روش رد شم. پای شریع چشم به چشمت برادرت آمد، ولی خمید کمر پای پیکرت. طفلان هنوز چشم به راه رسیدنت، چشم رباب، چشم علی، چشم خواهرت. یک دختر 3 ساله در خیمه مانده است، در انتظار دیدن لبخند آخرت، اما ز بس که بر بدنت تیر خورده است عضوی نمانده است بر این جان پرپرت. ام البنین نبود نشینی به دامنش، زهرا گرفته رأس تو را جای مادرت. گریت کردی، عهد کردم روزه نخونم. اون که می‌خواست گریه کنه گریه کرد. حالا 2 بند دیگه‌اش بخونم برات به وجد بیاد. لب تشنه‌ایم و ساحل دریا نشسته ایم، ما این شکوه را به تماشا نشسته ایم. ما از کنار ساقی و می جم نمیخوریم، تا باده در خم است همینجا نشسته ایم. مجنون شدیم و چشم به راه کرامتت، در آرزوی محمل لیلا نشسته ایم. عمریست با مسیح و سلیمان و خضر و نوح، در سایه سار آن قد و بالا نشسته ایم. رویت ندیده ایم و سر خود بریده ایم، شوریده تر زهر چه زلیخا نشسته ایم. کاری که کرد چشم تو ما را شکار کرد، ما را همیشه در به در روزگار کرد. وقتی نبرد تازه نفس گیر می شود، لبخند بر لبان تو تصویر می شود. تازه جنگ مردونه میشه، جنگای عادی رو قبول نداره. وقتی نبرد تازه نفس گیر می شود، لبخند بر لبان تو تصویر می شود. دل بده خدای به حق از زهرا ما رو کربلا بمیران. وقتی نبرد تازه نفس گیر می شود، لبخند بر لبان تو تصویر می شود. وقتی زره به سینه خود میزنی گره،
این شانه ها به هیبت یک شیر می شود. تو نعره می کشی و تو نعره می کشی به رجزخانیت عجیب تا 7 آسمان پر تکبیر می شود. وقتی که تیغ تیز کمی چرخ می دهی یک دشت پرسپاه زمین گیر می شود. هر سو نگاه می کنی از کشته پشت است، انگار ضربه های تو تکثیر می شود. موسی بگو عصای خودش را رها کند، جایی که کوه را دم تیغت جدا. موسی بگو عصای خودش را رها کند، جایی که کوه را دم تیغت جدا کنه. یا ابوالفضل ابوالفضل ابوالفضل، یا ابوالفضل، یا